سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه دوم از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. خب طبق صحبت هایی که در گذشته داشتیم قرار بود توی این جلسه من تمپلیت ها رو بهتون بگم کجا قرار دارن، چطور میتونیم اضافهشون کنیم و تمپلیت موقت اصلا چیه. میخوایم در مورد این موارد صحبت کنیم. این سابق خواهشمندم ازتون که ما برای این ویدیوها بسیار زمان میذاریم، زحمت زیادی میکشیم برای تهیه پاورپوینت هاش، برای تهیه خود ویدیوها، رندر گرفتنش، زمان گذاشتنش. خب برای ما خیلی هزینه بردار و زمان بره. خواهش کنم ازتون که کانال ما رو در یوتیوب دنبال بفرمایید و ویدیوهای ما رو لایک کنید، به دوستانتون معرفی کنید، ویدیوها رو شیر کنید و اگر از آپارات هم ما رو دنبال میکنید اونجا خب ما رو دنبال کنید، لایک کنید و این باعث دلگرمی ما میشه و ادامه این روند رو میسر میکنه. خب این قسمت ما هم شروع کنیم. گفتیم میخوام در مورد محل قرارگیری تمپلیت ها صحبت کنیم. شما در جلسه گذشته متوجه شدید اصلا تمپلیت چی هست؟ که خب حالا لینکش وجود داره، جلسه اولمون میتونید وارد بشید تماشا کنید. تمپلیت چی هست؟ چه تفاوت هایی بین تمپلیت ها وجود داره؟ اما این تمپلیت ها فایلش کجا قرار گرفته؟ کجا میتونیم بهشون دسترسی داشته باشیم؟ فرض کنیم که طبق اصول تمام نرم افزارها ما تو درایو سیم و این نرم افزار رو نصب کرده. اون ممکنه شما تو درایو دیگه نصب کرده باشیم، ما اصول رو داریم میگیم. برای اینکه بتونم به فایل های تمپلیت ها دسترسی داشته باشم در کجا قرار دارم، باید توی درایو سی وارد پوشه پروگرام دیتا بشم. اما این پوشه در کامپیوتر معمولاً که میتونیم بگیم 100% همیشه به صورت هیدن قرار داره. زمانی که ویندوزتون نصب میشه این پوشه هایده. برای اینکه اینو بخوایم آن هاید کنیم باید بیایم از قسمت ویو، یه قسمت داریم شو، این قسمت هیدن آیتم رو فعال کنیم تا آیتم هایی که هاید هستن به ما نمایش داده بشن. حالا البته این توی ویندوز 11 هم ویندوز 11 ولی در مثلا ویندوز حالا فکر کنم ویندوز اگه اشتباه نکنم 10 به پایین جاش مثلا تولز، بعد در فولدر آپشن، بعد از فولدر آپشن قسمت سربرگ ویو، اونجا تیک هیدن آیتماتون رو بذارید تا بردارید تو هیدن آیتماتون رو ببینید تا اونجایی که خاطرم هست. خب خدمتتون عرض کنم که من اینجا وارد پوشه پروگرام دیتا میشم. پوشه دارم خب به نام شرکت اتودسک که برنامه اتودسک مثلا اتوکد، رویت و غیره درش قرار داره. من وارد پوشه اتودسک میشم و در اینجا دنبال پوشه آربیتی میگردم. حالا آربیتی من آربیتی 2021 چون رویت من رویت 2021 رویت که الان نصب. وارد این پوشه میشم. توی این پوشه یک پوشه قرار داره به نام تمپلیتس. خب اینجا تمپلیت های منه، من پوشه رو بازی کنم. ببینید شما الان تمپلیت های من یک تمپلیت کامله. این تمپلیت ها کجا نصب میشه، کی نصب میشه؟ زمانی که شما دارید رویت رو نصب کنید یک قسمت داره نام کانتکت لایبراری که برای شما مشخصی کنه که چه تمپلیت هایی رو میخواید از کدوم کشورها نصب کنید. ببینید چرا میگیم کشورها؟ چون هر کشوری یک سری مصالح خاص خودش، آبجکت های خاص خودش رو داره، یک سری استانداردهای خاص خودش رو داره. شما خود اون مثلا کسی که مثلا حالا توی چین هستش یک سری تمپلیت های خاص خودش رو میخواد، شاید میخواد به یک سری آبجکت های خاص خودش دسترسی داشته باشه که تو کشورهای دیگه نیست. پس این تمپلیت نصب میشه. فرانسه، آلمان، ایتالیا، ژاپن، کره و غیره. خدمتتون عرض کنم که
من اینجا اولین چیزی که برام وجود داره اینه که برای من همه نصب شده. شما توی همه رو نصب نکنید، نیازی به نصب همهش نیست. این نصب آنلاین انجام میشه، یه مقداری هم زمان بره، ممکنه حتی تا 2 ساعت طول بکشه تا نرم افزار شما نصب بشه. ولی اگر یک بار اینو نصب کرده باشید میتونید پوشه تمپلیت رو یک جا کپی کنید، نگه دارید، دفعه آینده که مثلا رویتون رو پاک کردید میخواین نصب کنید دیگه تمپلیت هاشو نصب نکنید. اون موقع نرم افزار حدود 5 مگ از شما فضا میگیره فکر کنم حدوداً، و بعد شما میگید توی همین مسیر تمپلیت ها رو کپی پیست میکنید اینجا قرار میدید و دیگه اون زمان نصبتون هم خیلی کوتاه‌تر میشه. خب مثلا حالا چیزی که باش کار داریم مثلا انگلیش و انگلیش امپریال که شما اینجا واحد گفتیم امپریال رو توضیح دادیم تو جلسه گذشته. اینجا دارید تمپلیت های رو میبینید که مربوط به کشور انگلیس و به حالت امپریالش هستن. اینجا هم دارید خود کشور انگلیس برای متریک ها رو میبینید، دیفالت متریک رو دارید میبینید. این اصولا چیزهایی هستند که ما با اینها کار میکنیم، همون دیفالت متریک برای حالت معماری ما آرکیتکچرال تمپلیتی که به صورت متریک لود میکنیم از این دیفالت متریک لود میشه. خب حالا من بریم سراغ نرم افزار رویت. ما یاد گرفتیم که جای تمپلیت های ما کجاست. فرض کنید که من یک تمپلیتی دارم شخصی سازی شده از یک سری پروفیلا داره، یک سری حالا امکانات داره بر اساس چیزی که من نیاز داشتم، بر اساس خواسته هایی که بوده. حالا میتونه حتی یه سری پروفیل های خاص، یه سری مثلا آبجکت های خاص توش باشه که مثلا تو این در حقیقت تمپلیت قرار داده شده. من میخوام اون تمپلیت رو بیارم، بعد از اینکه نیو رو میزنم هیچ کدوم از تمپلیت هامو استفاده نمی کنم، براوز رو میزنم و به پوشه‌ای که بهتون گفته بودم، حالا میتونه تا اون پوشه هم نباشه، اون پوشه محل قرارگیری تمپلیت هایی بود که تو رویت بهتره همونجا قرار بدید. مثلا من فرض کنم اینجا قرار دادم، مثلا میرم توی انگلیش، اینجا مثلا من دیفالت متریک رو انتخاب، مثلا این تمپلیتی که مثلا من گرفتم از کسی دانلود کردم یا قبلا درستش کردم یا هر چیز دیگه انتخابش کنم، روش دبل کلیک کنم، این به تمپلیت های من اینجا داره توی منوی دراپ داون من نشون میده این دیفالت متریک رو. خب اوکی رو میزنم. خب تمپلیت مورد نظر منو با امکانات مورد نظر من لود کرد. به این سبک لود شدن تمپلیت ما میگیم لود شدن موقتی تمپلیت. یعنی چی؟ منظور موقتی بودن چیه؟ من الان اینو میبندم، پروژه رو میخوام نیو رو بزنم، برگردم از اون تمپلیت استفاده کنم، ولی دیگه نیست توی لیست تمپلیت های من، نیستش اون تمپلیت. پس منظور از موقتی بودن اینه که دیگه حالا من دسترسی به اون ندارم، موقتاً باز شد، من کارم رو انجام دادم، ولی الان اگه دوباره بخوامش دوباره ندارمش. اگه ما بخوایم تمپلیتمون دائم باشه، به صورت دائمی بتونیم از اون استفاده کنیم و در لیست دراپ داون تمپلیت فایل های ما در حقیقت ذخیره بشه، راه به چه صورتیه؟ خب خیلی راحته، من بهتون توضیح میدم. ببینید میایم توی این صفحه، در قسمت فایل بری فایل آپشنز رو میزنم، فایل آپشنز، قسمتی داریم به نام فایل لوکیشنز. توی قسمت فایل لوکیشنز قسمتی داره به نام project templates، میگه the templates display in a list when you create a new project. میگه که
این تمپلیت ها نمایش داده میشه به صورت یک لیست وقتی که شما میخواید یک پروژه جدید ایجاد کنید. این همون لیست تمپلیت هایی که شما دارید اونجا میبینید. میتونید اینها رو حذفشون کنید، میتونید ترتیبشون رو جابجا کنید، یا میتونید یک تمپلیت جدید به تمپلیت هامون اضافه کنید. به چه صورتی؟ من کلید add value یا کلید به علاوه رو فشار میدم به قسمتی که تمپلیت هامو ذخیره کرده. حالا فرض کنید تو هم پوش انگلیس ذخیره کردیم و فرض کنید دیفالت متریک مثلا تمپلیتی که ما می‌خوایم ازش استفاده کنیم دانلودش کنیم یا تو گفتم به هر شکلی. چرا حالا ممکنه شما رویت رو نصب کرده باشی، رویت هیچ تمپلیتی نداشته باشه. چه اتفاقی میافته؟ وقتی که من نیو پراجکت رو میزنم توی این قسمت فقط نان رو میبینم، هیچ تمپلیتی نمیبینم، اینا هیچ کدوم نیست. خب چیکار کنم؟ اگه با نان وارد بشید، حالا از شما پرسه متریک پروژه یا ایمپریال، دیگه نمیدونه چون سیستم براش تعریف نشده است. شما نمیتونید من متریکی خوام وارد شم یا ایمپریال، مثلا میگم متریک، میگه باش، میره پروژه لود کنه. شما قبلا میتونید برگردید ببینید یا خودتون اوپن کنید، نیو رو بزنید ببینید. قبلا اینجا چند تا لول به صورت فرضی تعریف شده داشتی، یک سری نما داشتی. اینجا هیچی نداری، 4 تا دوربین داشتی که از زوایای مختلف میتونستی پروژه رو باهاش ببینی. روی صفحه کاریمون اون دوربینا قرار داشت، اما در حال حاضر هیچ کدوم از اونها وجود نداره. خب پس من باید اگر مثلا فقط تمپلیت نان رو دارم، یعنی هیچ تمپلیتی ندارم، باید یه تمپلیت رو اضافه کنم به لیستم. خب میام به تمپلیت رو از یک مثلا از دوستان میگیرم. ببین این صفحه که باز شد، من یک بار دیگه روند رو برم، شاید اون دفعه تندتر رفتم، این کلید رو فشار میدم، برمیگردم میام اینجا، هیچی لود نیست، هیچ فایل رو میزنم، آپشن رو میزنم و فایل لوکیشن. گفتم روی اد ولیو کلیک کنید، صفحه بروز شما بازیشه. شما میتونید اون تمپلیت رو که حالا دارید رو لود کنید، روش دبل کلیک کنید، به لیست تمپلیت های من اضافه شد. مثلا فرض کنید این یک تمپلیتیه، مثلا من استش رو میذارم مثلا به نام مثلا استیل دیتیلینگ مثلا، یا مثلا استیل خالی. خب بعدش چیکار میکنم؟ اوکی رو میزنم، برمیگردم، فایل رو میزنم، نیو رو میزنم، پراجکت رو میزنم. این دفعه دیگه نیاز نیستم بروز رو بزنم برم اون تمپلیت رو لود کنم، منوی دراپ داون که باز کنم استیل بهش اضافه شده. این برای همیشه باقی میمونه تا زمانی که شما اینو پاکش نکنید. شما برای این اساس میتونید حالا با تمپلیت لود کنید، ببینید چند تا سطح فرضی دارید، 4 تا دوربین دارید که میتونه از سمت‌های مختلف پروژه رو به شما نشون بده. در حقیقت دوربین الیویشن ما میتونه باشه اینها در حقیقت. و الان یک تمپلیت در من لود شده، دیگه حالت نان نیستش. اما اگر بخوایم اینو پاک کنیم، یه لیستی از تمپلیت ما دستش به دردمون نمیخوره، میخوایم پاک کنیم، راه حل چه؟ دوباره برمیگردیم، بک رو میزنیم، فایل، آپشنز، همون مسیر رو میریم. در اینجا دوباره فایل لوکیشنز و استیری رو که اضافه کرده بودیم این دفعه با دکمه منفی یا ریموو ولیو حذفش کنیم. خب تمپلیت هم همین باقی موند. اوکی رو میزنم، حالا میام فایل، نیو، پراجکت و تو لیست تمپلیت هم دیگه استیری وجود نداره. خب پاورپوینتش رو با هم ببینیم. من توضیحات رو بهتون دادم، اومدیم به شما گفتیم که چطوری میتونیم به پوشه پروگرام دیتا دسترسی داشته باشیم. بعد اومدیم به شما
کانتکت لایبرری رو گفتیم که چطوری این تمپلیت ها رو برای شما نصب کنه. اومدیم گفتیم میتونید زبان های مختلف انگلیش امپریال در حقیقت تمپلیت های انگلیش و امپریال بهتون توضیح دادم. داخل فولدر انگلیش شدم، به چند تا از موارد رو با هم دیدیم، از موارد تمپلیت هایی که وجود داشت. یک تمپلیت رو به صورت موقتی با هم لود کردیم از قسمت بروز. بعد از اون بک رو به شما یاد دادم، قسمت فایل واردی شدیم، از قسمت فایل به قسمت فایل لوکیشن رفتیم، مثبت رو زدیم، علامت به علاوه زدیم و یک تمپلیت رو به صورت دائم به فایلمون اضافه کردیم. خب امیدوارم از این جلسه استفاده کافی رو برده باشید. حتما ما رو لایک کنید، ویدیوهای ما رو شیر کنید و عضو باشید توی کانال های ما تا بتونیم ما رو در ادامه این روند به ما کمک کنید. خیلی ممنونم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.